افرا خانم. جانسو، سلام جانسو عزیزم، تو برو تو اتاق تو شروع به جابجا کردن وسایلت بکن، منم میام بهت کمک میکنم. باشه. چیزی شده؟ بازم مشکل فریهاست. اونا رو دیدن، یه مرد موتور سوار اومده بود دیدن فریها، بعدش هم امیر دنبالش رفت. دارم دیوونه میشم. آقا لبنت عجله کنیم. آقا لبنت چشمتون رو باز کن، خواهش میکنم. میکنه اونم به خاطر اون دختر یه دروغگو. تازه خودش هم دنبال امیر رفت. عوضی دوتا آدم رو میندازه به جونه هم و از این کار لذت میبره. من یه قرار ملاقات دارم، فراموش کرده بودم، حتما باید برم. کنم بابام یادش رفته اینو خاموش کنه. فکر کنم رفته بیرون. احتمالاً. صوفی خانم، من از شما پرسیده بودم که شما اصالتاً کجایی هستین؟ من که بهتون گفتم بلژیکی هستم. نه نه، منظورم اون نیست، منظورم باباتونه. باباتون اصالتاً کجاییه؟ خیلی شهرهای اینجا رو بلد نیستم، نمیدونم. آخه غذاهای محلی ما رو دوست دارین، بعدم موسیقی محلی ما رو گوش میدین، مثل این گفتم. آها، این موسیقی سنتی محل شماست؟ نمیدونستم، ولی خیلی قشنگه. انگار شما هم خیلی دوست دارین. آره، من از وقتی بچه بودم اینا رو گوش میدادم و خیلی دوستشون دارم. بفرمایید. خب من دارم میرم دیگه. خداحافظ، خوش اومدی. بابا جوری باهاش بازی میکنی. فریها جواب بده دیگه، جواب بده. سلام خانم. گوشیو بده به لیبت. راستش اون باهاش چیکار کردی؟ ها؟ با هم دعوا کردن؟ حرف بزن دیگه. اون خوبه، حالش خوب میشه، نگران نباشی. تو چی داری میگی؟
یعنی چی که حالش خوب میشه؟ فریکا شما کجایی؟ کدوم بیمارستان؟ داشتی با مامان صحبت میکردی؟ کدومتون قراره پیشش بمونین؟ اینجوری سرما میخوری؟ سرما میخورم به تو چه؟ میدونم که نمیخواستی این کارو بکنی، حتی نمیخوای بدونی که میخوام چی کار کنم. امیر چی فکر میکنی؟ پیش خودت چی فکر میکنی؟ من فقط تو فقط قایق اونو تمیز میکنی، اونم برای دروغ گفتن بهت کمک میکنم. هر کاری که بکنی نمیتونی دردی که میکشی و پنهان کنی. خودت چی؟ فکر میکنی ما این چهره معصوم میتونی عوضی بودن تو قایم کنی؟ کسی که دنبالشی منم، من تو رو خیلی دست کم گرفته بودم. فریها تو خیلی خطرناکی، خیلی خطرناکی. آقا لبن تو اتاقه. خیلی درد میکرد، دیگه نتونستم تحمل کنم، برای همین اومدم اینجا. ببینم چرا پیش دکتر خودت نرفتی؟ ما که دکترها اینجا رو نمیشناسیم. تعریف دکتری که اینجا هست رو شنیده بودم، برای همین اومدم اینجا. تو اینجا چی کار میکنی؟ داشتم ماشین رو پارک میکردم که یه هتل رو دیدم، نگرانت شدم. پس نگرانم شدی؟ اون وقت به جایی که به من زنگ بزنی تا اینجا تعقیبم کردی؟ آره، من فقط نگران بودم که نکنه چیزی شده باشه. خیلی خوب، بیا بریم. ببینم پس دکتر چی؟ پرسیدم، رفته بود. ببینم زهرا تو رفته بودی بازار؟ آره رفته بودم بازار. میدونی که دانشگاه ها کم کم شروع میشه، برای بچه ها چند تا چیز خریدم. کلثوم دخترم بیا اینا رو ببین. اگه به منم میگفتی منم باهات میومدم. هرچی باشه من طلقه دخترم رو بهتر از هر کسی میدونم. وای زندایی، اینا خیلی خوشگلن. خوشت اومد؟ آره خیلی خوشم اومد. مامان نگاه کن سلیقه زندایی خیلی خوبه. وای خیلی خوشگله. خیلی خوشم اومد. میرم اینا رو امتحان کنم. برو برو عزیزم. خواهر شما نبودین، رفته بودین بیرون. منم کارم تموم شد رفتم بیرون، گفتم یه دوری بزنم و یه چیزی هم بگیرم. بعدم خیلی منتظر اتوبوس موندم، واسه همین دیر شد تا بیام. ببخشید. معلومه که خیلی خسته شدی. فریحان معلوم نیست کجاست. غذا دیگه آماده است. بذار من برم لباسامو عوض کنم، الان میام کمک میکنم. نمیخواد، همه چی آماده است. به تو چه ربطی داره که میری برای دختر من خرید میکنی؟ انگار من نمیتونم.
مورد نظر در حال حاضر در دسترس نمی باشد. مشترک مورد نظر در حال حاضر بازم موبایلشو خاموش کردی. دیگه نمیدونم باید با کدومشون سر و کله بزنم. Bu ifade acını saklayamıyor henüz. Olmuyor. چرا به حرف دکتر گوش ندادین؟ باید امروز تو بیمارستان میموندی. مهم نیست. میبینی که زنده‌ام. نمیدونستم که امیر باهاتون دعوا کرده بود. چرا به من نگفتی؟ باشنده یترینجه درد یک میدو زدن شکایتچی اومدنز چنده تشکر ده. لازم نیست تشکر کنی. اگه تو نبودیم بازم من ازش شکایت نمی کردم. چرا؟ ممکن بود بمیری. هر دومون زیاده روی کردیم. همش همین. سنم خانومم اومده بود بیمارستان، خیلی نگرانتون بود. میدونم. سانا بی تاکسی چهارست. برد یه تاکسی بگیرم. آقا لیوت برو دیگه. عصرتون بلند نشین. ببین اومده تو این ساختمون، نزدیک بود اون مرد بیچاره رو بکشه با محمدم که دست به یقه شده. چی میخواد بشه نمیدونم. مامان اون آدم بدی نیست، فقط یه کمی از دست من عصبانیه. فریها دخترم برو قبضای واحدا رو بهشون بده. صبر کن ببینم، تو نمیخواد بری، بشین سر جات. بشین. ششصد؟ هفتصد؟ دختر اون خرج یه ماهو کلن برات فرستاده. خرج یه ماه نه عمه، به این میگن حق و سکوت. حالا هرچی، بالاخره هر جوری هست اون داره بهت پول میده. مهم اینه میگم این همه مدت تو بی خودی تو اون مغازه کار میکردی، حالا برای چی اینطوری قنبات گرفتی؟ باز چته ها؟ یه کمی دلم گرفته، قرار فردا با محمد واسه تعیین روز عقد بریم محضر، ولی هنوز ازش خبری نیست. تازه معلوم نیست کجا قرار زندگی کنه.
بله سحر خانم، بالاخره به حرف من رسیدی. خب میتونی بری حلقتو بفروشی و یه خونه واسه خودت بخری. نه من اینجوری نمیشه. من باید بفهمم که محمد این حلقه رو چجوری خریده، یا ما قراره چجوری زندگی کنیم. باید بفهمم. قبضتون. وای، از قالب دختری که سرش دواس اومدی بیرون و باز شدی همون دختره معصوم سرایدار. جانسو اینو بگیر. فریاد، تو نمیخوای هیچ فرصتی رو از دست بدی؟ نه اصلا غرور نداری، فقط برای این که بتونی اونو ببینی این کارا رو تو انجام میدی. شب بخیر. قلبت حالش خوبه؟ خب به من چه؟ انگار من کل روز نگرانش بودم. امیر بس کن دیگه. چیه؟ مکانه دلت میخواد چون ازم شکایت نکرد ازش تشکر کنم؟ در ضمن میدونم چرا ازم شکایت نکرده، چون نمیخواد تو ناراحت بشی. بونی چون سوشتمادم سویلیبیرس. این مزخرفات چیه که داری میگی امیر؟ جانسو دیوونه شدی؟ یه لحظه ساکت باش. موقعنگ با فکر کردن به این مزخرفات داری هر دومونو شکنجه میدی، میفهمی؟ بهت نشون میدم شکنجه چیه فریاد. مامانت خونه نیست؟ نه، همش خودشو با کار سرگرم میکنه. تو داشتی چی کار میکردی؟ امیر به خاطر فریحا اومده اینجا. وقتی سنم خانم این حرفو زد خیلی عصبانی شدم، ولی حق با اون بود. امیر از اون متنفره، چون هنوزم دوستش داره. یه لحظه، درست بگو جریان چیه؟ جریان یه عشقه واقعی بین امیر و فریحاست. باید همون موقعی که گفتی تو کافه دیدمشون حرفتو باور میکردم. الان برای همه چی خیلی دیر شده. انگار امیر مسموم شده، انگار فریحا مثل یه سم کشنده وارد بدنش شده. خب فریها تو هم برو به موقع برگرد، یه وقت دیر نکنی. یا اینم برای دوستت ببر، بگو به مال رو زخماش. فریها کجا رفت؟ خواهر یکی از دوستای دانشگاهش مریض بود، رفت پیش اون. بله میشه بیاین بالا؟ منتظرتونم. امروز زود بیدار شدیم. برنامه چیه؟ برنامه تو چیه؟ برنامه خاصی ندارم. افتتاحیه نزدیکه، سرم خیلی شلوغه.
فهمیدم. حتما برو پیش دکتر. باشه؟ باشه میرم. میخوام خونم رو تمیز کنیم. من دیگه کار نمی کنم و برای نظافت خونه ها نمیرم. واقعا؟ پس حتما همه بدهیتون رو دادین که دیگه کار نمی کنیم. نه، اگه اینطوری بود که من میفهمیدم. بذاریم فکر کنم. حالا که دیگه نمیتونین من رو سرکیسه کنین، حتما یکی دیگر رو دارین. وقتی خونم کسی شد بهتون خبر میدم. یکی واسه این کار براتون پیدا میکنم. بفرمایید. هنوزم درد میکنه؟ مامانم اینو برای شما درست کرده. یه داروی گیاهیه. خب اینم یه روش درمان دیگه. واقعا متاسفم. همش که همینو میگی. یه چیز جدید بگو که من نمیدونم. راستی کی میری؟ نمیدونم. اون پسر حرف بدی بهتون زد؟ نه چیزی نگفت. پس چرا صداتون کرد ها؟ ببین به خدا به فریها میگم. به فریها هیچ نمیگی ها. باشه نمیگم. من دارم میرم مغازه یه دهیت. باشه؟ باشه. بی زحمت اینو رو جمع کن. چشم زنده‌ای. ارائه شده توسط رسانه اینترنتی مووی باز. آقا اونا امروز نمیان. پس بیاین امروز کارو تموم کنیم. باش. فکر کنم دیگه از عروسی هم خبری نیست. باید به همین سالن عقد راضی باشیم. هرچند مهم اینه که ما با هم بریم سیر یه سن. محمد میخوام یه چیزی بگم. خوبه که ما تاریخ عقدمون رو مشخص کردیم، ولی هنوز نه خونه داریم نه از باب اساسیه. آره خودم هم تو همین فکرم. ببین اگه قراره اینم مثل این حلقه یه سورپرایز باشه، یعنی اگه میخوای سورپرایزم کنی، دلم میخواد خودم خونمو ببینم و انتخاب کنم. تازه من دیگه کار نمی کنم، میخوام خانم خونه باشم. دلم میخواد خودم خونمو انتخاب کنم. سورپرایز چیه؟ میگم حالا که فیازم شرایط خوبی نداره، من میتونم یه مدت پیش شما بمونم و کرای خونتونو بدم، نمیشه؟ تو خونه ما؟ با عمه؟ تا وقتی که عمد بره آلمان، بعد از اون خودمون زندگیمون رو میسازیم دیگه. بله؟ گفتین از کجا؟ خیلی خوب، تا یه ساعت دیگه منتظرتونیم.
بیا تا خونه برسیم. با کی حرف زدی؟ کجا داری میری؟ میرم مغازه بابا. خب نگران من نباش، من خودم میرم خونه. قراره با عمم بریم لباس عروس ببینیم، تو برو. باشه باشه، بعدم بهت زنگ میزنم. باشه. نمیگم دلم میخواد برین، ولی دیروز که داشتین میرفتین، پس چی شد که یهو تصمیم گرفتین بمونی؟ راستش خوشحالم که از اینجا نمیری. روز اولی که دیدمتون فکر میکردم آدم مزخرفی باشین، ولی الان تنها همراز من شمایی. میدونی من دیگه نمیخوام پیشتون کار کنم. چند دقیقه وقت داری؟ برای چی؟ بهتر اول از شر این تناب خلاص بشی. سلام رضا، حالت چطوره؟ خوش اومدی خانوم، خوش اومدی. چه خبر؟ خیلی وقت بود نیومده بودم، گفتم بیام یه سری به حس بزنم. راستی کارا چطور پیش میره؟ خوبه خوبه، میگذره دیگه. خب رضا، بالاخره این قصه‌ی مغازه کی تموم میشه؟ هنوز 19 ماه مونده. به این زودی ها تموم نمیشه. ببین زهرا، میدونم که تو داری به عروسی محمد فکر میکنی، منم فکر میکنم. میخوام سر فرصت با ویسل صحبت کنم و محمدو بیارم اینجا. آره آره، با ویسل صحبت کن، خیلی خوب میشه که محمدم بیاد اینجا. بالاخره چه اینجا چه جای دیگه باید کار کنه دیگه، مسئولیت یه خونه رو دوششه. ولی میگم رضا، ما چجوری میتونیم با این درآمد تو بدهیمونو پرداخت کنیم؟ ها اون پسر امیر چیزی بهت گفته؟ نه نه، لازم نیست چیزی هم بگه. خودمون به اندازه کافی به خاطر این بدهی داریم تو سختی زندگی میکنیم، اونم اینو خوب میدونه. رضا ببین چی بهت میگم، یه خونه هست، خانومه به هم گفته که دو روز در هفته بیا، ولی من پول کل هفته رو بهت میدم. یکی از آشناهای رومیسا خانومه. من نمیدونم تو چی میگی، اما زهرا اجازه نمیدم. از این به بعد حق نداری تو هیچ خونه ای کار کنی. فکر میکنی اگه اجازه بدم کار کنی، اونم با تیری که بهت خورده به منم میگن مرد زهرا؟ رضا یه دقیقه به حرفم گوش کن. میدونم چی میخوای بگی، ولی خدا بزرگه، بالاخره این بدهی هم تموم میشه. به به، ببین کی اومده. خوش اومدی زن داداش. ماشاءالله ماشاءالله، حالتون چطوره؟ خوبم ویسل، ممنون. خب من دیگه دارم میرم، روز بخیر. به سلامت، خداحافظ زهرا. چیزی شده داداش رضا؟ نه نه ویسال، باید در مورد یه موضوعی باهات صحبت کنم. باشه بشین. مال کاپیتان لونت میگردین؟ بله، شنیدم که بستری بوده. رفته دریا. رفته دریا؟ زود برمیگرده؟ نه، با دختری که قایقشو تمیز بکنه با هم رفته.
اگه پیغامی دارین بگین من بهش میگم. نه پیغامی ندارم. همه یه خانواده سوار کشتی می شدیم. بابام برامون بستنی می خرید. مامانم هم همیشه برام داستان قلعه و دختر رو تعریف می کرد. خیلی دوست داشتم. می گفت مشکلات آدمایی که تو این ساحل زندگی می کردن حد و مرز نداشت، ولی دریا همه مشکلاتشون رو با خودش می برد. باورم میشد. حق با مادرت بود. انسان بالاخره یه روزی راه راست رو پیدا میکنه. واسه همین اومدین دریا. آقا لوند سن شما 8 بخیه خورده. دیروز نزدیک بود تو دریا غرق بشی. امیر فکر میکرد بین ما چیزی هست، واسه همین بهم حمله کرد. همش تقصیر منه. یعنی الانم امیر باید فکر کنه حق با اونه؟ نه نه منظورم این نبود. تو به پول احتیاج نداری؟ نفهمیدم. مگه تو به پولی که از این کار در میاری احتیاج نداری؟ آقا لبنت میدونم که چی داری میگی، ولی من تصمیممو گرفتم. این تصمیمو تو نگرفتی، امیر گرفته. امیر به این نتیجه رسید که بین من و تو چیزی هست، و تو با این کارو داری بهش میگی حق با اون بوده. ویسال، من میگم محمدم، بیاریم اینجا تو این مغازه با ما کار کنه. والا داداش رضا چرا دروغ بگم؟ خیلی وقت بود منتظر بودم که همچین حرفی رو بزنی. پس یعنی میگی مشکلی نداری؟ ها؟ داداش تو که منو میشناسی، من پیش تو گردنم از موهم باریکتره. تازه ما که فقط شریک نیستیم، با هم دوستیم. محمدم قدمش روی چشمم، ولی خب. ولی چی؟ میدونم که محمد از اشتباهاتی که انجام داده درس گرفته، ولی تو دوتا بچه دیگه هم داری. میدونی که منم به اندازه تو بچه دارم، همون قدرم نوه دارم. یعنی اینجوری بگم، من با همین پول شکمه یه عالم آدمو سیر میکنم. من که حرفی ندارم، محمد بیاد کار کنه و پول در بیاره، اما باید همه چیز اینجا دست من باشه. یعنی میگی دست به صندوق نزنه؟ فقط میگم تو کار پول و پرداخت دستمزد و قسط و اینا دخالت نکنه. با امیر صرف اغنو قرار دارم. محمد یلماز اومده. محمد تو داری چی کار میکنی؟ وای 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 وای، بس این بچه پولدارا اینجا خوش میگذرونه. چطوره خوشت اومد؟ ببخشید آقا. بفرمایید. اینجا کجاست؟ اونجا نوشته کیس؟ خانم میخواین آدرس بپرسین؟ نه خیلی ممنون. بگو. 25,000 تا توی ما. با چی داری میگی؟ توی ما؟ اصلا خودت میفهمی چی داری میگی؟ بیا یادا حاجیس. آه.
این پسره که همسایه محمدین هست. حرکت کنید. شما اینقدر خوبی؟ به جای این که بیرونم کنین میگین دلم میخواد درکت کنم، حتی تو دروغم شریک شدی. امیر فکر میکرد شما دوست پسر مادرمی، با هاتون دعوا کرد ممکن بود بمیری، ولی هنوزم به من نمیگین برو. وقتی اینطوری همه رو شمردی دیگه باید بیرونت کنم. دارم جدی میگم. بسیار خوب، بیرونت نمی کنم. نمیدونم به اندازه که میگی آدم خوبی هم یا نه. این چیزا برای تو مهمه، برای من مهم نیست، ولی حق با توه. دلم نمیخواد که بری. وقتی اینجوری میگین بیشتر شرمندم میکنی. تو هیچ وقت نگاه تو نمیدوزی. نگاه همو وقتی خجالت میکشی، عصبانی میشی و یا میترسی. هیچ وقت ندیدم نگاهتو بدوزی. عجیبه، امیر همیشه برعکس اینو میگفت. تا به امروزم من همیشه برعکس این موضوع فکر میکردم. من دیگه باید برم. باشه، اگه برگردی قایب همینجاست، ولی اگه نخوای بیای دیروز خداحافظی کردی. Arkadaşınız hanımefendi geldi. Bir DJ yokmuş. Çok beklemeden geri gitti. Kolay gelsin. Ben aman çe haki tu selam verirdim. Raft eskele bu hayli zut bergeşt kone. Eskele? فقط با یه نگهبان صحبت کرد. خیلی خوب، اسکله خالدون من دارم میرم، یه قایق گرفتم میخوام برم، احتیاج به زمان دارم تا یه کمی فکر کنم. بدون اینکه به من بگی همه چیزو ول کردی و میخوای بری؟ تو به همه چیز رو ول میکنم و میرم. سنم خواهش میکنم این کارو نکن. نمیتونی اینطوری بری. بیا با هم صحبت کنیم.
راجب هر چی که بخوای حرف میزنیم. بیا بریم خونه و اونجا با هم صحبت کنیم. تو واقعا نمیتونی پیداش کنی؟ تو اونال سرافوقلو نمیتونی پسرمو پیدا کنی؟ اگه میخواستی میتونستی از اون فامیلی لعنتیت استفاده کنی و امیرو هر جور شده پیداش کنی. آیسون من بخت ندارم را بیافتم دنبال پسر به اون بزرگی بگردم. تو بهش زنگ نمیزنی، تو خبری ازش نمیگیری، اونال این اصلا قابل توجیه نیست. بس دیگه آیسون، تو اصلا میدونی پسر داره چی کار میکنه؟ فکر میکنی اون خیلی نرماله؟ پسره رفته با خبرنگارا دعوا کرده، بعدش هم اومده با تو دعوا میکنه، بعدش هم میره تو کلوب با مردم دعوا میکنه، بعدش هم که از خونه میذاره میره. و اون وقت حقشه که تو بهش زنگ نزنی و بهش بیتوجه میکنی؟ آره؟ آیسون، امیر از خونه رفته و تو از همون اول هم دلیلشو میدونستی. حتی فکر میکنم کرایم میدونه، ولی من هیچی نمیدونم. نمیدونم چرا من در مورد پسرم هیچی نمیدونم. چرا؟ به نظرت این عادیه؟ کرایی میدونه، اون میدونه. آیسون تو چیو داری از من قایم میکنی؟ تو برای پیدا کردن پسرمون هیچ کاری نکردی، پس قیافه حق به جانب به خودت نگیر. خاله من الان چی بهت بگم؟ لارا، هرکی هر کاری دلش خواست که نمیتونه بکنه. من قبلنم که بهت گفتم چیزی که تو میخوایی غیر ممکنه. مردم تو آمریکا میتونن از سنگ فرش خیابونم شکایت کنن، ولی ما اینجا هیچ حقوقی نداریم. برای همین من شغل پدرم رو انتخاب نکردم. این پسر اون وکیل است؟ یه وکیل جدید میخوای؟ نه، ممکنه آدم عجیبی باشه، ولی مطمئنم باباش وکیل خوبیه. اخمه دوست داشتنی من، خیلی خوب میتونم به کسایی که ناراحتن کمک کنم. نمیخواد خود شیرینی کنی، بامزه. ممنون هانده، خدافظ. ولی لارا، من عاشق کل کل کردنم. کل کل کردن؟ اونم با لارا؟ تو بهش فکرم نکن. چرا که نه؟ این اواخر میونش با مردا خیلی خوب نیست، پس بهتره حواستو جمع کنی. میبینم ات. میشه پرونده این دختره که اومده بود پیش بابا ما ببینم؟ بله حتما. وای عمه، همون هیلسی که همیشه تو تلویزیون نشون میدن و آدمای معروف و مشهور میرن اونجا تفریح و خوشگذرونی میکنن دیگه. به خدا همینطوری دستشو گذاشت تو جیبشو رفت تو. سهر، تو گفتی اون پسرم از اونجا اومد بیرون، شاید اون بهش گفته بره اونجا، میخواسته در مورد کارای آپارتمان باهاش حرف بزنه. عمه دارم میگم بهم دروغ گفت، به من گفت داره میره مغازه. ببین این پسر داره یه کارایی میکنه، انگشت گرون میخره. الانم که رفته بود تو اون کلوب، خدا میدونه که داره اونجا چی کار میکنه. یه آدم 45,000 دلار میده یه انگشت در میخره، تو اون کلوب به اون معروفی میره، با آدمای معروف و سرشناس میپره. وای عمه باور کن دارم دیوونه میشم. میدونی به من چی میگه؟ میگه من بیام یه مدت پیش شما بمونم. محمد بیا اینجا، بیا بیا. چرا ازم فرار میکنی؟ ها؟ نه مامان، چرا باید فرار کنم؟ باز
نگران چی که اومدی اینجا؟ نگران آینده ی شما هم دیگه. دارم برای پسرم زن میگیرم، کار آسونی نیست. تاریخ عقد مشخص کردین؟ آره، هفته دیگه است. پس از هفته دیگه میری خونه ی اونا؟ ها؟ همینطوره. محمد، اگه حتی یه ذره شک داری پسرم، از این کار صرف نظر کن. لا شک ندارم. خیلی خوب، هر کاری دوست داری همون کارو بکن. من که کاری نمی کنم. کورای کورای حال آسون اومدی؟ سب کن، در رو باز نکنی. زن بیچاره حالش بده، دنبال امیر میگرده. منم نمیدونم چی بهش بگم. کورای در رو باز کن. تو چی داری میگی؟ کورای خونه ای؟ اون تا اینجا اومده و چون تو حتی زحمت نکشیدی دنبال امیر بگردی، حالا باید از زمین در برگردی؟ هانده، خواهش میکنم. ازش فرار میکنی؟ چون من هیچ جوابی ندارم که بهش بدم. ببخشید نفهمیدم. دارین میگین از روزی که مدارس باز شده اون حتی یه روزم مدرسه نیومده، درسته؟ فهمیدم. باشه، خیلی ممنون. سلام عزیزم، منم تازه داشتم میرفتم. چطوری؟ امروز چطور بود؟ مثل همیشه. مدرسه چطور بود؟ اونم مثل همیشه. لارا، هر دومون میدونیم که تو مدرسه نمیری، پس چیزی نپرس. در اولین فرصت راجبش حرف میزن. روز بخیر لارا عتابی. بله، بفرمید. براتون گل فرستادن. خداحافظ. قانون که نتونست خوشحالت کنه، گفتم شاید خودشیرینه با مزه بتونه. فهمیدم چرا مدرسه نمی رفتی. دوست پسر پیدا کردی؟ من به این چیزا نیازی ندارم. الان چه غلطی میخوای بکنی؟ هنوز نتونستی برای خونه نداشتن یه یخچال بخری. بیورزه. بهش نزدیکشم بیشتر ازم دور میشه. وقتی آشغال رو جمع میکنم، وقتی دارم آپارتمان رو تمیز میکنم و
فریحا عشق چجوریه؟ منظورم عذابه که به خاطر عشق میکشی. خب ببینم، تا حالا دستتو با کاغذ بریدی؟ نه، مثل همونه. خب حالا مگه وقتی دستتو با کاغذ میبری چی میشه؟ خب انتظارشو نداری؟ کاغذ مثل چاقو نیست، ازش نمیترسی، برای همین محتاط نیستی. تو یه لحظه دستتو میبره، بعد آروم آروم دردت میاد، ولی زخمش عمیقه. خیلی بد آدم عاشق همچین حسی داشته باشه. این که اون بالا زندگی میکنه داغونم میکنه. اگه یه وقت در بزنم او بیاد چی؟ خیلی سخته. هر بار که نگام میکنه تعجب میکنم که چجوری زندم و نمیمیرم. دخترم تو که هنوز نشستی؟ عمه شماها بریم. فریحا تو هم بیا دیگه. به زور که نمیتونیم ببریمش. خب فریحا خودش داره تو بهترین دانشگاه درس میخونه، بیا تو دانشگاه تو چی کار؟ کلسون دانشگاه خوبی قبول شده. تو رو خدا فریحا با ما بیا. فریحا دخترم تو هم پاشو دیگه، هم یه هوایی میخوری، هم وقتی کلسون داره تو دانشگاه میگرده تو پیش عمت میمونی. باشه میام. خیلی خوب، ما رفتیم. خدافظ زهرا. باشه، خدافظ. برای فردا یه قایق رزرو کن، میخوام با خانواده باشم. باشه. اگه مدرسه نمیری بیا به من کمک کن. خیلی کلیشه ایه. اگه برای خوشگذرونی از مدرسه فرار میکردی تنبیه بدتری برای در نظر میگرفتم، ولی حالا که افسرده شدی پس بهتر هر دومون از یه دارو استفاده کنیم و کار. تو امروز مدرسه نرفتی؟ سعی میکنیم از افسردگی در بیاریم. بله. بله چیه؟ باید میگفتی سلام عزیزم. کجایی؟ مغازه. ف...
فکر کنم بابات پیشیده که نمیتونی راحت حرف بزنی. آره خب گفتی که واسه عقد نوبت گرفتی؟ سر غروب میام با هم صحبت میکنیم. محمد چی شده؟ باشه آقا محمد صحبت میکنیم. چطوره؟ دخترتون خوشگل افتاده نه؟ بهشون گفته بودم چیزای اضافی رو بندازن دور. شما این کارو بکنین. شما از که جزی از این بازی شدین؟ بعد از اینکه پسرتون ماشینمو دزدید و داغونش کرد؟ یا از اول بازی؟ همیشه همین جوریه مگه نه؟ مادر دخترشو برای همین چیزا بزرگ میکنه که یه پولدار بیشعور یا یه آدم احمق به یه داماد پولدار پیدا کنه که شما را از این بدبختی نجات بده. دانشگاه خیلی بزرگ بود مامان. آره نزدیک بود گم بشم. از دستتون انشالله بین اون همه آدم خدا یه آدم خوب سر راهتون قرار بده. انشالله خدا هر کسی رو که دوست دارین رو نصیبتون کنه. عمه من یه سر میرم بالا گردم. مامان من نمیدونم طبقه بالا چی هست که این دختره همش میره اونجا. میره پیش جانسو دیگه. بیا بریم. کافیه دیگه میتونین برین. کارم هنوز تموم نشده. گفتم کافیه. واقعا کافیه؟ بالاخره حرص تو سرمون خالی کردی؟ پس حالا میتونی از اینجا بری. لطفا بریم بیرون. پسرم بس کن و از اینجا برو. از زندگی ما برو بیرون. درد و ناراحتی تو بردار و از اینجا برو. لطفا همین الان بریم بیرون. بفرمایید. کردم که هرسشو سرمون خالی کنه و بره. اون باید هرسشو سر من خالی کنه. فریحا باید سر من خالی کنه. درو باز کن. درو باز کن. تو چیکار کردی ها؟ بگیر مادرت یادش رفت پولشو بگیرم. میخوایی اینجوری من عذاب بدی نه؟ تو هر کاری بخوای با من میتونی بکنی ولی با مادرم نه. هی تو داری منو بازخواست میکنی. برو بیرون. به حرفم گوش بدی. آخ سرم. فریحا دخترم این کارو نکن خواهش میکنم. ای خدا ای خدا. آخ بفرما مامان. عزیزم عزیزم قربون دختره خوشگلم برم. مامان این چه کاریه؟ گریه نکن دیگه. اصلت باباتم که شده میذارم درس بخونی. مامان بسه.
ببین الان زنده ای میاد خوب نیست. آها راستی اون کجاست؟ وای فریها رو فراموش کردیم، چرا نیومد؟ هنوز نیومده نه؟ نه من الان میرم ببینم کجاست. برو دخترم، یه وقت میبینی دایت میاد، اون وقت ما باید جواب میگردم. قربونت برم. زندگی حالت خوبه؟ آره خوبه عزیزم، نگران نباش، یه لحظه سرم گیج رفت. کمک کن بلنش. خیلی خوب زندگی، بلنش کمکم کن. بیا. من به حرفات گوش دارم فریها، به همه دروغات. روز اول دانشگاه خیلی ترسیده بودم. شما همتون مثل هم بودین، فقط من با هاتون فرق داشتم. شما بحثتون سر این بود که آخر هفته کجا واسه تفریح بریم، ولی من حتی به تفریح فکرم نمی کنم چون دختری یه سرای دارم. واقعا فکر میکنی به حرفات گوش میدم؟ مادرم برای نظافت خونه یه مردم میرفت، منم باهاش میرفتم، بعدشم برمیگشتیم تو همون سوراخ موش لعنتی. من هیچ وقت به جای تعلق نداشتم. فریها تو مال من بودی، میفهمی؟ مال من. تو همیشه فاصله طبقاتی رو قبول داشتی. یادت میاد وقتی بهت گفتم اگه من دختر یه سرای دل باشم چی؟ ولی تو جواب ندادی، چون برای تو این چیزا خیلی مهم بود. اصلا مهمتر بود فریها؟ وقتی من انقدر دوست داشتم این چیزا میتونست مهم باشه؟ فکر میکنی من برات نقشه کشیدم؟ من حتی خودمم گول زدم، بعدش هم سکوت کردم چون میترسیدم تو رو از دست بدم. تو منو گول زدی فریها، تو از همون روز اول منو گول زدی. یادت تو کتاب خونه بهت گفتم دوست ندارم؟ بزرگترین دروغم هم همون بود. ببین زهرا، دستتو بده بذار یه بار فشارتو بگیرم. خواهر گفتم که نمیخوام، چیزی نیست، یه لحظه حالم بد شد، سرم گیج رفت، ولی الان خوبه. چند بار عمر شدی، بیهوش شدی، باید حتما بری بیمارستان. دخترم راستین محمد کجاست؟ گفت همین الان میام، خدا کنه دایی نفهمیده باشه. فریهام که نیومد، رفت بالا دیگه هم نیومد پایین، آخر منو میکشه این دختره. خواهر تو رو خدا، یکم به خدا، من چیزیم نیست، خدا رو شکر حالم خوبه، چیزیم نیست، یکم استراحت کنم بهترم میشه. خدا داداشم عصبانی میشه. برو در رو باز کن. سلام مامان. سلام پسر گلم، بیا ببینم پسرم. آخ بذار کیفتو از روشونت بردارم که اذیت میشه. نذاشتی فشارتو بگیرم. خواهر لطفاً. فکر کنم داداش محمد اومد. پسرم کجایی؟ مادرت حالش خیلی بده. خواهر. مامان. مامان حالت خوبه؟ آره خوبم، خوبم، فقط یه کمی سرم گیج رفت. خوبم. یانندایکن بیله کار چیزی مو سویلیودون. همیشه میگفتی گرفتم، همین اینا به خاطر این بود. حرفتو باور نمیکنم. امیر این کارو کردم چون میترسیدم، هیچ دلیل دیگه ای نداره، حماقت کردم. این حرفو نزن فریها، به هیچ وجه از حماقت پیش من حرف نزن، به هیچ وجه. دوست دارم. خدا لعنتت کنه، خدا لعنتت کنه. داد بزن ولی نمیتونی هیچی رو عوض کنی.
وقتی رفتی و گفتی همه چیز تموم شده، من خودم رو مقصر میدونستم. وقتی گریه کردی بازم خودم رو مقصر میدونستم. خب فریها الانم برو، برو گریه کن، بگو همه چیز تموم شده. تمام روزا، ساعت ها و دقیقه هایی که حرفتو باور کردم و پس بدی، همه تون فریها، همه تون توان کارتونو میدین، همه تون فریها، همه تون توان کارتونو پس میدین. نکنه از اولش در جریان همه چیز بودین؟ همیشه همین جوریه نه؟ مادر دخترشو برای همین چیزا بزرگ میکنه که یه پولدار بیشور، یه آدم احمق یا یه داماد پولدار پیدا کنه تا شما رو از این بدبختی نجات بده. ارائه شده توسط رسانه اینترنتی مووی باز. زهرا. بله رضا. چیزی شده؟ تو هیچ وقت بی خودی حالت بد نمیشد. به من بگو چیزی شده؟ چیزی نیست رضا، باور کن. به خاطر محمد عصبانی شدی؟ واسه این که گفت هفته دیگه جمعه میخوان عقد کنن اینطوری شدی؟ نه رضا، فقط یه کمی سرم گیج رفت، به خدا چیزیم نیست. آها، تو به خاطر اون پسره عصبانی شدی، به خاطر بدهیمون؟ نه رضا نه، به خدا چیزیم نیست، هیچی نیست، خوبم، نگران نباش. ببین اون وقت میگی برم کار کنم، با این حالت میخوای کار کنی؟ عمه بگو ببینم، تو چیزی میدونی؟ آه پسرم، چند بار باید بگم چیزی نیست، چیزی نیست. فریا، مامان چه شده؟ به خاطر من اینطوری شده؟ به خاطر اینکه دارم با سر ازدواج میکنم؟ ای با تو هم. اگه هنوزم به خاطر اون انگشتر داری واسم قیافه میگیری؟ احمق، برو بیرون ببینم، برو بیرون، برو بیرون. میبینی بازم مثل سگ و گربه افتادن بدون هم. خجالت هم خوب چیزیه. خانم خوابم نمیبره. منم همینطور. به هم
گفته بودی که نفرت همون عشقه که ناامید شده. بکنم حق با تو بود. اونا رو دیدم. امیر از چشماش آتیش میبارید. چون هنوزم عاشق اونه. اگه ازش متنفرم باشه. بازم عاشقشه. امیر اونو نمیبخشه. من همیشه کنارش میمونم. کاری میکنم که اونو فراموش کنه. نکنه از اولش در جریان همه چیز بوده. همیشه همین جوریه نه؟ مادر دخترشو برای همین چیزا بزرگ میکنه که یه داماد پولدار پیدا کنه تا شما رو از این بدبختی نجات بده. میخواستم چیه که نخواد؟ خواستم دخترم ازدواج موفقی داشته باشه. خواستم یه داماد خوب داشته باشم. میخواستم از این خراب شده نجات پیدا کنه. نمیخواستم سرنوشتش مثل من باشه. گناه کردم؟ کدوم مادری اینو نمیخواد؟ اگه این گناهه، حاضرم بازم به خاطر بچه ها این گناهو بکنم. مامان معذرت میخوام. فریاد، دخترم، اون پسر اومده اینجا. خیلی رفتنم نداره. بیا ما بریم. بیا ما از اینجا بریم. حالت خوبه؟ ببخشید، اصلا حواسم نبود. شکسته. من واقعا معذرت میخوام. مهم نیست. بریم دکتر؟ نه،
ممنون، لازم نیست. خب پس سوارشو بریم برات یه موبایل بخرم. اینو همینجوری استفاده میکردم، گوشی خودم رو دادم تعمیر کنن. ممنون. خب پس بذار پولشو بهت بدم. ببینم تو با خودت چی فکر کردی ها؟ خب وقتی موبایلتو شکوندم باید پولشو بهت بدم دیگه. لازم نکرده. ولی باید کارمو جبران کنم. میخوای جبران کنی؟ لطف کن دیگه رانندگی نکن. منم میرم. فریها. فریها. امیر. کجاست پس؟ ببخشید من فکر کردم اینجا خالیه. مهم نیست، دستبندم رو گم کردم، بگرد پیداش کن. چی؟ دستبندم رو گم کردم، بگرد دیگه. دیوونه ای؟ مگه چی میشه؟ نمیمیری که. آزرا، اسممو کی بهت گفت؟ خیلی ممنون. مامان ما از اینجا نمیریم. فریها عزیزم، یه دروغت شد هزار تا. ما دیگه نمیتونیم کاری بکنیم. هممون بیچاره میشیم، هممون به خاطر این حقیقت بدبخت میشیم. دخترم این همونی نیست که دوست داشت. اون تا ما رو به خاک سیاه نشونه از اینجا نمیره. وقتی اون تصمیمشو گرفته ما هر جا بریم دنبالمون میاد. ما از پسش برمیاییم. دخترم من دیگه طاقت ندارم ببینم. بچه هم دارن خودشونو تو آتیش میندازن. مامان ما از پس اینم برمیاییم. ای خدای بزرگ، فریها من خیلی استرس دارم، انگار که به جای دانشگاه میخوام تازه برم مدرسه. خیلی استرس دارم. پارسال منم همین حسو داشتم، ولی نمیدونستم که اینقدر زود میگذره. رضا، ببین چی میگم. من فردا میخوام برم به اون خونه و شروع به کار کنم. زهرا، نگو زهرا برای یه بارم که شده به حرفم گوش بده. رضا اینطوری نمیشه. با یه قرون دو قرون که کار پیش نمیره. باید هممون کار کنیم و هر چه زودتر پرداخت این بدهی رو تموم کنیم. نمیشه. میشه میشه، باید بشه. من این غیر ممکن رو ممکن میکنم. رضا از این به بعد میخواد نظافت باشه، شستن ظرف باشه، آبدارچی باشه، هر چی باشه، من قبول میکنم. ولی حداقل اجازه بده کاری رو که بلدم بکنم. برای فردا شب برنامه داری؟ نه، هیچ برنامه‌ای ندارم. هر پیشنهادی از جانب همسرم رو قبول میکنم. فکر کنم باز منصرف شدی. نه، میخوام که سورپرایز باشه.
تموم شد. حالا دیگه حاضری؟ ممنون. دلم میخواست من امروز دخترمو برسونم. میدونم که شما برای خودتون برنامه دارین. اینقدر وقت داریم که تو رو برسونیم دانشگاه. ولی بابا میدونی که با امیر میخوام برم. میخواد دانشگاه رو نشونم بده. امروز اولین روز یه زندگی جدیده. فقط به همین فکر کن. به هیچ چیز دیگه هم فکر نکن. باشه؟ خیالت راحت باشه. آخی ببین چه سگ بامزه‌ایه. خیلی خوشگله. من خیلی دوستش دارم. من طرفدار حیوونا رو دوست دارم. لارا چه خبر؟ سلامتی. تو چه خبر؟ امروز مدرسه نمیری؟ امروز هستش است. تو که خیلی لباس اسپورت داری، چرا نپوشیدی؟ مهم نیست، تو خیلی خوشگل شدی. بنجه استومو دیشتری. اما عوض کنم. گفتم که مهم نیست. هالدون، میدونی که من از سورپرایز شدن خیلی خوشم میاد، ولی حداقل میتونستی بهم یه سرنخ بدی. خیلی خوب، من میخوام نهایت لذت رو ببرم. تو مال من بودی فریها، میفهمی؟ مال من. تو همیشه فاصله یه طبقاتی رو قبول داشتی. تو منو گول زدی. تو من از همون روز اول گول زدی فریها. یادت تو کتاب خونه بهت گفتم دوست ندارم؟ بزرگترین دروغم همون بود. لعنتی. نمیتونم اینجا رو تحمل کنم. تو هم سال اولی هستی؟ نه، من سال دومم. یعنی عادت کردن به اینجا اینقدر سخته؟ ترسوندیم؟ راستی من از رام فریهام. بفرمایید. روز بخیر زهرا خانم. بله خودمم. شما زهرا حسن هستین؟ نه، ولی همچین کسی هم اینجا زندگی نمی کنه. اینجا یه خانم خارجی زندگی می کنه، اسمش صوفیه. بفرمایید. به اسم زهرا حسن یه بسته داریم. بله خودمم. شما دوتا چجوریه که از امیر خبر ندارین؟ نمیدونم والا. سلام فریها، چطوری؟ اینا بالاخره از هم جدا شدن یا نه؟ آخه به تو چه؟ این یه راز. فریها، هیچ کس چیزی نمیدونه. امیر کجاست؟ نمیدونه. منتظر کسی هستی؟ نه.
اون دیگه کیه؟ سلام. سلام. خیلی به نظر آشنا میاد. تو هم همینطور، ولی نمیدونم کجا دیدمت. خب تو با امیر چجوری همدیگر رو میشناسی؟ پدرامون تو هتل با هم شریک شدن. بیا بریم، من دانشگاه نشونت بدم. باشه امین، خدافظ. یه لحظه اجازه میدی؟ امیر، نمیخوای به ما چیزی بگی؟ اینکه کجایی؟ چی کار میکنی؟ دارم دیوونه میشه. دیوونه نشوهنده، بیا بریم. این دیگه از کجا پیدا شد؟ نمیدونم، ازش متنفرم. دوستات چیزی نمیدونن؟ نه لازمم نیست بدونم. امیر، بعد از اون همه کارایی که فریحا در حقت کرد، هنوزم داری ازش دفاع میکنی؟ دفاع نمیکنم، فقط نمیخوام کسی بفهمه حماقت کردم. من میرم دستشویی. آخر راه رو دست چپ. باشه، ممنون. کاش اول ازم میپرسیدی. اصلا حالا هوایی دریا رو نداره. تازه اینجا، اینجا جاییه که میخواستی ترکم کنی. هر کسی الان جاییه که باید باشه. نه، من پیش امیرم و تو رویا به حقیقت پیوست. نه، ولی عهد شبها از تو مجله ها اومد بیرون و دستاتو گرفت. رویاهای تو هم خراب شد. الان تو داری تو رویاها سیر میکنی. نه، اونم به خاطر من، به خاطر اشتباهات من. فکر میکنم تو به من یه تشکر بدهکاری. هرچی بخوای میتونی به هم بگی فریحا، چون امیر دیگه هیچ وقت مال تو نمیشه. من نباشم امیر بهت حتی نگام نمیکنه. تو فقط برای امیر یه سلاحی هستی که علیه من ازش استفاده میکنه. اون هیچ وقت مال تو نمیشه، چون فقط منو دوست داره. جانس، تو یه دروغگوی عوضی هستی و بازم داری سعی میکنی که یه دروغ دیگه بگی. راستش حق داری که حرفمو باور نکنی، چون تو هیچ وقت ما رو ندیدی. هیچ وقت ندیدی که چجوری دوستم داشت. موفق باشی. قرمزی داره تو دستشویی گریه میکنه. جانسو؟ نمیدونم چی شده. نمیدونم چی شده، با فریحا تو دستشویی بودن. بفرمایید. خیلی ممنون. خواهش میکنم نوشه جان.
میدونین خانم، راستش من خیلی تعجب کردم. البته خیلی هم خوشحال شدم که این چیزه. اسمتون زهراست؟ آره، زهرا اسم قشنگیه. آره اسم خیلی قشنگیه. میدونین که زهرا یعنی تمیز، براق، هرچند که فکر کنم شما معنیشو میدونین. راستش زهرا برای من معنی خاصتری داره. آها محمد، محمد. آه. ها بله بابا. چی شده؟ حواست کجاست؟ سرم یکم درد میکنه، فکر کنم سرما خوردم. غروبم باید برم برای حمل و نقل. پاشو برو خونه یکمی استراحت کن، من شب خودم میام دنبالت. باشه، برو پسرم. وای رومیسا خانم، منم خیلی خوشحال شدم که صداتون رو شنیدم. دلم خیلی براتون تنگ شده بود. بابا هنوز وقتش نشده که حقیقت رو بهش بگی. ممنون، خوبیم. آره من کار میکنم پیش همون خانومی که منو بهش معرفی کردین، صوفی خانوم. آره دیگه، همون خانومی که خارجیه، میگه اهل بلژیکه. همونی که خارجیه ولی باباش مثل این که ترکه. گفته بود که شما منو بهش معرفی کردین. نمیشناسیمش؟ همچین کسی ها نمی... فهمیدم. خیلی خوب، من بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. به امید دیدار با آقا ارهانم خیلی سلام برسونین. ممنون. خوب خدافزتون. ای خدا خودت به هم کمک کن، برو کنار دخترم، برو کنار. زهرا خانم برو کنار، زود باش برو کنار. نمیدونم صوفی زهرایی چی هستی، برو کنار. اصلا تو کی هستی؟ به خدا زنگ میزنم به پلیس. خب به هم بگین چی شده. تو برای چی منو گول زدی و آوردی اینجا؟ تو از جون من چی میخوای؟ ها چی میخوای؟ بیا این پولت هم بگیر، من هیچی نمیخوام. برو کنار. به من دست نزن، به من دست نزن. خانم آروم باشی. باجاسو چی کار کردی؟ برو از خودش بترس. نمیتونیم تحملش کنی نه؟ از اون استفاده کردی، از خونهش، از خونوادهش، از همه چیزش. اونطوری یاده چیزایی که از دستانی میدازه نه؟ تو هیچ رو نمیدونی. ازش متنفری؟ چون اون بازی مسخرتو خراب کرد، از ما بازید. منو به خاطر اون از دست دیگه نمیذارم دست رو بلند کنی. ادامه سریال در وبسایت مونیباز.